با افتخار 25 سالگی تأسیسیابی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در تالار تئاتر کمال خوجندی چهاربینی تنتنوی برگزار گردید. در آن رئیس شهر خوجند معروف محمدزاده، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوغد مطلوب ستاریون، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند نعیم ملک اسلامی اشتراک نمودند. مطلوب ستاریون رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوغد کلی اعضایان حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند را به مناسبت 25 سالگی تأسیسیابی این تشکیلاتی بونفوس تبریک و مبارکباد نمود. ذکر کرد که حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان که زاده دوران استقلالیت است، در دوام موجودیتش همیشه برای متحدی مردم کوشش نموده در این سمت به کامیابی‌های نظررس نائل گردیده است. با عرض احترام و صمیمیت خاصه از نام ریاست کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوغد هر یک شما و در شخص شما تمام اعضایان و جانبداران را با فرارسی این جشن همایون یعنی 25مین سالگرد تأسیسیابی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان تبریک و مبارکباد میگویم. برایتان روزگار آباد و آسوده، سلامتی و سعادت زندگی را آرزو مندم. مقامات اجراییه در تشویق و ترغیب هدفهای استراتژی تکیه به اعضایان حزب میکند. زیرا 698 نفر اعضایان حزب صاحب عنوان علمی بوده، 74 نفر را دکتران و پروفسوران، 624 نفر را نامزدهای علم تشکیل میدهند. رئیس شهر خوجند معروف محمدزاده برآمد نموده گفت که حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند یکی از کلانترین تشکیلات حزبی در مقیاس کشور محسوب مییابد. همزمان رئیس شهر گفت که تصمیم میگیرد قرار داخلدار را عاید جدا نمودن قطعه زمین برای بنیاد بینای حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند قبول نماید، زیرا کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند تا امروز بینای اساسی خود را ندارد. واقعا هم حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان که زاده دوران استقلالیت است، در دوام موجودیتش همیشه برای متحدی و همبستگی مردم کوشش به خرج داده در این سمت با کامیابی‌های نظررس نائل گردید. این حزب واقعا مردمی با تلاش و هدایت‌های سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم محمد رحمان 25 سال قبل عرض هستی نموده توانست چون حزب نفوذ پیدا کرده و تطبیق کننده ایده ملی برای پیشرفت و شکوفایی کشور عزیزمون خدمت شایسته کند. نعیم ملک اسلامی رئیس کمیته شهری حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان برآمد نموده اعضایان حزب را با 25مین سالگرد تأسیسیابی‌اش تبریک و تهنیت نمود. ضمن برگزاری این چهاربینی به یک قطار پیش‌صفان حزبی سپاسنامه‌ها تقدیم کرده شد. برنامه فرهنگی به چهاربینی حسن دیگر بخشید. گزارش سیاره مخصومووا و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.